به نام خدا با عرض سلام و وقت بخیر خدمت دانشجویان گرامی. جلسه هفتم از شیمی عمومی 2 رو در خدمتون هستیم. مبحثی که در ادامه جلسه قبل میخوایم حالا مطرح کنیم در مورد pH هست. جلسه گذشته در مورد یونش آب صحبت کردیم و اینکه H مثبت در OH منفی یک عدد ثابت یا همون 10⁻14 میشه که هم در محیط‌های اسیدی هم بازی و هم در محیط‌های خنثی کاربرد داشت. مثال هم حل کردیم اونجا. الان در ادامه اون مبحث خواهیم در مورد pH صحبت کنیم. pH هم مقداری رو حالا قبلا خوندین در موردش، اما چون ما نیاز داریم باید یه مبحثی از pH رو اینجا براتون بیان کنیم. خب pH رو شما خوندید برابر است با منفی لوگ H مثبت، اما در واقع pH اولش اینجا منفی نداشته. pH خواهیم میکنم در pH برابر با لوگ 1 به روی H مثبت بوده. برای اینکه بخواستن ساده تر شه و H مثبت هم ردیف لوگ قرار بگیره که جوابش خیلی ساده تر به دست بیاد، در یه عدد منفی ضربش کردن و الان شما میدونید که pH برابر است با منفی لوگ H مثبت. خب حالا یه مثال ساده زدیم اینجا. اگه غلظت H مثبت 10⁻³ مولار باشه، pH خواسته از ما که به دست بیاریم. pH همونطوری که گفتم برابر با منفی لوگ H مثبت هست. جای H مثبت این عدد 10⁻³ رو قرار میدیم، برابر است با منفی لوگ 10⁻³ خب دقت کنید، من این منفی رو گذاشتم لوگ 10 به توان هر عددی، چون ما در مبنای 10 هستیم، حالا چون در مبنای 10 رو هیچ وقت نمیذاریم، پس لوگ 10 به توان یه عدد میشه همون توانه، درسته؟ پس شما اگه بخوای بگید 10 به توان لوگ 10 به توان -3 میشه -3. خب در یه منفی هم ضرب میشه 3، درسته؟ اینا رو البته قبلا میگم حتما خوندید، اما برای یادآوری میگم. خب این به چه دلیل آسون بود؟ چون یه عدد توانی بود، اما اگه یه عدد ثابت هم داشته باشه شما باید اول لوگ اون عدد ثابت رو به دست بیارید، بعد لوگ این توانه و بتونید جواب کل رو به دست بیارید. حالا ما تو مثالایی که بعدش براتون میزنیم همه این موارد رو آوردیم که ان شاءالله یه یادآوری براتون باشه. خب مثالی که دوباره براتون آوردیم، حالا pH محلولی را که غلظت آن نسبت به H مثبت 0.05 مولار است را مشخص کنید. خب pH رو میخواست، غلظت رو داده 0.05 مولار. پس غلظت H مثبت برای من بهتر هست که حالا اونایی که اعشاری به من داده رو به صورت توان منفی بنویسم، چون جوابش رو به وسیله pH خیلی راحت تر میتونم به دست بیارم. پس غلظت H مثبت رو به جای 500 می‌نویسم 5 ضرب در 10 به توان -2. pH هم که همون برابر است با منفی لوگ H مثبت. جای H مثبت این عدد رو قرار میدم. خب الان که میخوام به دست بیارم، نگاه کنید تو مسئله قبلی من این 5 نبود، فقط این 10 به توان -2 بود. خب خیلی راحت به دست اومد. اما الان اینجا که یه عدد ثابتی در این 10 به توان یه عدد ضرب شده، شما باید از ضرب 2 تا لوگ استفاده کنید. اینو تفکیک کنید به 10 لوگ 5 و لوگ 10 به توان -2، درسته؟ خب پس من همین تفکیک رو انجام دادم. pH برابر است با، چون یه منفی در همش ضرب میشه، پس من یه منفی رو در هر 2 تا لوگی که میخوام بنویسم ضرب میکنم، میشه منفی لوگ 5 منهای لوگ 10 به توان -2. اگه این منفی نبود میگفتم لوگ 5 به اضافه لوگ 10 به توان -2، اما چون منفی در هر دو ضرب میشه جلوی هر کدومش یه منفی میذارم، درسته؟ پس اینجا هم تفکیکش کردم هم منفی رو از سر دادم. خب لوگ 5 رو شما تو ماشین حساب که بزنید به شما میده 7/7. پس لوگ 5 میشه 7/7. پس یه منفی هم داره، منفی 7/7 منهای لوگ 10 به توان -2 هم که میشه -2، درسته؟ خب منفی 7/7 رو میذاریم اینجا، منفی در منفی میشه مثبت، منفی 7/7 به اضافه 2 اگه جمع جبری بکنیم میشه 1 و 3/3. پس این میشه pH شما.
پس لطفا دقت داشته باشید، مبحث خیلی ساده است توی pH، اما حالا اشتباهی که اکثر دانشجویان انجام میدن توی همین منفی و مثبت ها هست، یا یادشون میره منفی رو اثر بدن، یا که حالا بیشتر اشتباهات همون اشتباهات حالا جمع جبری هست که انجام میدن. پس برای این روش که حالا ما به صورت یادآوری هم به شما گفتیم، اگه غلظت H مثبت داشته باشید pH رو میتونید راحت به دست بیارید. خب مورد بعدی، یعنی مثال هم پشت سر هم میذارم، حالا توضیحاتمون با مثال اینجا بیان میکنم. pH محلول را که در آن غلظت OH منفی 300 است مشخص کنید. خب نگاه کنید، OH منفی رو داده 300. آیا شما میتونید از OH برسید به pH؟ خب نه، شما فرمول pH یعنی H مثبت داشته باشید. پس باید چیکار کنید؟ از OH منفی بیاید H مثبت رو به دست بیارید، بعد از H مثبت بیاید و pH رو به دست بیارید. پس غلظت OH منفی رو گفته 300 یا همون 3 ضرب در 10 به توان منفی 2. از این بیام غلظت H مثبت رو به دست بیارم طبق اون فرمولی که جلسه قبل بهتون داده بودم. ضرب غلظت H مثبت در OH منفی میشه عدد ثابت 10 به توان منفی 14. پس غلظت H مثبت رو شما ندارید، غلظت OH منفی رو که خود مسئله به شما داده 3 ضرب در 10 به توان منفی 2 برابر است با همون عدد ثابت که 10 به توان منفی 14 است. غلظت H مثبت میشه طرف معلوم تقسیم بر ضریب مجهول برابر است با 10 به توان منفی 14 تقسیم بر 3 ضرب در 10 به توان منفی 2. گفتم اینجور جاها بهتره که حالا اگه عدد ثابتی نداشتی، عدد صحیح ثابتی نداشتی، فرض رو بر این بگیرید که 1 دارید. 1 تقسیم بر 3 میشه 33 صدم ضرب در 10 به توان منفی 2 میره بالا میشه 10 به توان مثبت 2. اگه جمع جبری کنیم با 10 به توان منفی 14 میشه 10 به توان منفی 12. همین عدد مورد قبول ماست، اما اگه دوست داشتید میتونید 3 ممیز 3 دهم ضرب در 10 به توان منفی 13 هم بنویسید. خب من چرا تبدیل میکنم؟ چون توی حالا اعدادی که بخوایم به صورت توانی بنویسیم بهتره که یه دونه عدد صحیح اینجا داشته باشیم. درسته؟ مثلا الان اینجا عدد صحیح 33 صدم، ما عدد صحیح نداریم که مثلا 1 2 3 این ور اعشار باشه. به خاطر همین من از شما مورد قبول دارم که حالا این جواب رو بر من بدید، اما بهتر و صحیح تر این است که یک عدد صحیح قبل از ممیز بذارید و توان رو بنویسید. خب غلظت H مثبت به دست اومد. حالا من pH رو میخوام به دست بیارم، برابر است با منفی لوگ H مثبت. خب جای H مثبت عددش رو قرار میدم. خب حالا رسیدیم به اون قسمتی که میخوام pH رو به دست بیارم. هم این ضرب هست باید تبدیلش کنم به جمع، و اما چون یه منفی هست هم اینو تفکیک میکنم به 2 تا لوگ و همین که منفی رو توش اثر میدم. پس pH برابر است با منفی لوگ 3 و 3 دهم منهای لوگ 10 به توان منفی 13. درسته؟ لوگ 3 و 3 دهم رو اگه بزنید توی ماشین حساب به شما میده نیم. این منفی رو یادتون نره بذارید، منفی نیم منهای لوگ 10 به توان منفی 13 که میشه منفی 13. منفی نیم رو میذاریم، منفی در منفی میشه مثبت و جمع جبری که انجام بدیم جوابش میشه 12 و نیم. پس pH محلولی که OH منفیش 300 pHش میشه چی؟ 12 و نیم. این pHش بازیه ها، ما میدونیم pH از 0 تا 14 است دیگه، از 7 تا 14 میشه بازی که این توی اون مرحله قرار گرفته، از 0 تا 7 هم میشه چی؟ اسیدی که گفتیم میگیم از زیر 7 میشه اسیدی، بالای 7 میشه بازی. خب مثال بعدی غلظت H مثبت را در محلولی که pH آن 10.6 مشخص کنید. خب نگاه کنید اینجا عکسش کردم. تا حالا غلظت H مثبت رو میدادیم، میتونستیم pH رو به دست بیاریم. الان اینجا عکس غلظت pH رو به ما داده و ما میتونیم غلظت H مثبت رو به دست بیاریم. درسته؟ خب pH برابر است با 10.6. غلظت H مثبت چند میشه؟ خب اینم از همین فرمول pH برابر است با منفی لوگ H مثبت ما استفاده میکنیم. جای pH میذاریم 10.6 همونطور که توی مسئله بهمون داده.
منفی لوگ H مثبت. خب من میخوام H مثبت رو به دست بیارم. نگاه کنید، بهتره که این تصاویر کلا در یه منفی ضرب کنیم. اگه تصاویر در یه منفی ضرب کنیم، این 10⁻6 میشه منفی 10⁻6 میشه منفی 10⁻6 برابر است با این در منفی میشه مثبت. درسته؟ میخوام از کنار لوگ منفیه بیاد بیرون. حالا من برای که بگم در یه منفی ضرب میکنیم خیلی ساده تر بیانش میکنن. میگم منفی رو میبرم اون سمت. درسته؟ اینجوری میگم که برای خودم راحت تر بشه، اما اصلش این هست که کل تصاویر رو من در یه منفی ضرب میکنم که این عدد منفی بیاد جلوش و اینی که لوگ داره دیگه منفی جلوش نباشه، بلکه چی باشه؟ مثبت باشه. خب طبق حالا چیزی خودم میدم، منفی رو میبرین اون سمت، میشه منفی 10⁻6 برابر است با لوگ H مثبت. خب من اگه بخوام غلظت H مثبت رو به دست بیارم باید لوگ رو حذف کنم. درسته؟ خب لوگ چطور حذف میشه؟ اگه شما بخواید لوگ رو این ور تساوی حذف کنید، یعنی این لوگ H مثبت بشه H مثبت، باید این ور تساوی رو بذارید 10 به توان این عدد، مثل اینی که من نوشتم. پس اگه بخواید لوگ رو یک طرف تساوی حذف کنید مثل این حالت، باید طرف مقابل رو بنویسید 10 به توان اون عددی که سمت مقابل هست. منم همین کارو کردم. اینجا لوگ خواستم از بین ببرم و این بشه H مثبت. اینجا نوشتم 10 به توان منفی 10⁻6. هر چی اینجا هست، چه منفی چه مثبت، که معمولا توی pH منفی هست، اینو میذاریم توان 10. درسته؟ خب بعد چه کاری میکنیم؟ حالا H مثبت برابر است با این. برای من مهمه. نگاه کنید، شما با هر ماشین حسابی بخواید حساب کنید، این عدد توی ماشین حساب در نمیاد. چرا؟ نگاه، 10 به توان همیشه یک عدد مثبت، حالا چه اعشاری باشه چه عدد صحیح باشه، تو ماشین حساب جواب میده. اما 10 به توان یک عدد منفی وقتی که اعشاری باشه به هیچ عنوان توی ماشین حساب جواب نمیده. درسته؟ خب من مجبورم بیام این عدد اعشار منفی رو یه جور دیگه محاسبه کنم، یه کاری کنم که از این حالت اعشار منفی در بیام. چی کار کنم؟ مثلا 10 به توان منفی 10.6 رو بیام روند کنم به سمت منفی تر، یعنی 10 به توان منفی 6 بکنم 10 به توان منفی 11 بردمش. پس چی؟ روندش کردم به سمت منفی تر، شد 10 به توان منفی 11. خب من چقدر به این اضافه کردم شده 10 به توان منفی 11؟ 4 دهم منفی بهش اضافه کردم. درسته؟ نگاه کنید، خودش منفی 10⁻6، من 4 دهم منفی هم بهش اضافه کنم میشه منفی 11. درسته؟ من این کار کردم. خب برای اینکه عددم جا به جا نشه، همون مقداری که اضافه کردم و این به عدد صحیح تبدیل شده، همون مقدار مثبتش رو اضافه میکنم تا جواب من تغییری با این جواب نکنه. یعنی اینکه من منفی 4 دهم اضافه کردم این شده، پس مثبت 4 دهم رو بهش اضافه میکنم، یعنی می نویسم 10 به توان منفی 11 ضرب در 10 به توان 4 دهم مثبت. حالا نگاه کنید، زمانی که اینا ضربه، میدونید وقتی که پایه ها یکی باشه، یکی از پایه ها رو میذاریم، این دوتا رو با هم جمع میکنید. حالا شما این دوتا رو با هم جمع جبری کنید، منفی 11 به اضافه 14 میشه همون منفی 10.6. پس نگاه کنید، این عبارت با این عبارت دقیقاً یکیه، هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. درسته؟ پس چرا من اینو به این تبدیل کردم؟ میخوام جواب به دست بیارم. شما اینو با ماشین حساب به هیچ عنوان به جواب نمیرسید. پس میام چیکار میکنم؟ اینو به یه عدد صحیح منفی تر تبدیل میکنم، ببینم چقدر بهش اضافه کردم، همون مقدار با علامت مخالف رو اینجا اضافه میکنم که جوابم با این تغییری نکنه. خب این کاری که انجام دادیم، خب 10 به توان منفی 11 که سر جاشه، خوشی عدده. 10 به توان مثبت 14 اما دیگه میتونید توی حالا ماشین حساب بزنید. 10 به توان مثبت 14 میشه 2.5. پس جواب شما میشه 2.5 ضرب در 10 به توان منفی 11. پس اگه به شما غلظت H مثبت رو داد و pH رو به شما داد، غلظت H مثبت رو خواست، حتما به این روش پیش میرید. تنها نکته این روش هم اینه که این رو بخواید تفکیک کنید، در بقیهش خیلی خیلی ساده است و راحت توی فرمول قرار میدید. تنها نکته مهمش همون تفکیک هست که من کامل براتون توضیح دادم.
یه مثال دیگه حل کنیم. غلظت OH منفی را در محلولی که pH آن 4.7 است معین کنید. خب اولا pH رو به شما داده، OH منفی رو میخواد. خب شما از pH مستقیم نمیتونید OH منفی رو به دست بیارید. از pH میتونید H مثبت رو به دست بیارید و بعد از H مثبت راحت میتونیم OH منفی رو هم به دست بیاریم. خب pH شما 4.7 درسته؟ غلظت OH منفی رو میخواد. پس فرمول pH با H مثبت رو می نویسم. حالا جای pH 4.7 میذارم، برابر است با منفی لوگ H مثبت. یه بار دیگه مراحل رو مرور میکنیم که اگه اشکالی توی حالا مسئله قبلی داشتید اینجا رفع بشه. گفتم منفی رو میذارم اون سمت، یعنی بهترش اینه که بگم همه رو در یه منفی ضرب میکنم. منفی 4.7 برابر است با لوگ H مثبت. برای اینکه لوگ رو از بین ببرم باید این ور رو 10 به توان این عدد بذارم. پس میشه H مثبت برابر است با 10 به توان منفی 4.7. H مثبت برابر است با، من باید این عدد اعشاری منفی رو جوری بنویسم که بتونم تو ماشین حسابش کنم. درسته؟ پس میام این منفی 4.7 رو به یه عدد صحیح منفی تر تبدیل میکنم. پس میشه منفی 5. منفی 4.7 میشه منفی 5. خب چقدر اضافه کردم؟ منفی 3 اضافه کردم شده منفی 5. خب برای اینکه عددم تغییر نکنه همون 3 رو با علامت مخالف یعنی مثبت 3 اضافه میکنم به این عددم که در حالت اصلی این عدد تغییری نکرده باشه. پس میشه 10 به توان منفی 5 ضرب در 10 به توان مثبت 3. خب 10 تا منفی 5 که سر جاشه، 10 به توان مثبت 3 رو اگه توی ماشین حساب کنید جوابش میشه 2. این اعشاریه. چرا تو ماشین حساب به دست میاد؟ چون مثبته. اما این اعشاریه مثبت نیست، منفیه، به خاطر این توی ماشین حساب جواب نداره. خب جواب H مثبت هم میشه 2 ضرب در 10 به توان منفی 5. خب حالا دقت کنید، غلظت H مثبت رو به دست آوردید اما مسئله از شما OH منفی رو میخواد. با توجه به حالا معادله‌ای که جلسه قبل گفتیم، غلظت H مثبت در غلظت OH منفی میشه 10 به توان منفی 14. جای H مثبت میذارم 2 ضرب در 10 به توان منفی 5 ضرب در OH منفی برابر است با 10 به توان منفی 14. غلظت OH منفی میشه طرف معلوم تقسیم بر ضریب مجهول. باز تکرار میکنم، اینجا وقتی عدد ثابتی رو نداره که تقسیم بر یه عدد صحیح بشه، شما فرض میکنید 1 رو دارید. 1 تقسیم بر 2 میشه نیم، ضرب در 10 به توان منفی 5 میره بالا میشه 10 به توان مثبت 5. جمع جبری انجام بدیم میشه 10 به توان منفی 9 و بهتره که نوشته بشه 5 ضرب در 10 به توان منفی 10. اما همین مورد رو هم بنویسید، برای من کفایت میکنه. خب این مسئله رو هم حل کردیم. یه تمرین به شما میدم. pH محلول 1/10 مولار اسید ضعیف HX برابر 3.3 است. ثابت یونش HX را محاسبه کنید. خب این سوال با قسمت قبلی حالا ادغام شده و من سوال رو آوردم. حالا مسائلی که من قبلش بیان کردم بیشتر میخواستم تبدیل H مثبت به pH و تبدیل pH به H مثبت رو یاد بگیرید. این برای من خیلی مهم بود که اینو رو یاد بگیرید. حالا دیگه اینو که یاد گرفتید میتونید ادغامش کنید به مسائل قبلی. pH رو خواسته در یه محلول اسید ضعیف HX. این اسید قوی نیست. اگه اسید قوی بود همش تبدیل میشد به H مثبت و X منفی، اما این اسید ضعیفه. پس این مولاریته‌ای که به شما داده مال مولاریته اسید. pH رو هم بهتون داده و به نظر من سوال سختی نیست. راحت باید غلظت‌های HX و H مثبت و X منفی رو به دست بیارید با توجه به این اطلاعاتی که به شما داده و ثابت یونش رو بتونید برای HX محاسبه کنید. خب از مبحث pH هم که حالا بگذریم، میریم سراغ مبحث اسیدهای چند پروتونی. ما هر چی تا حالا براتون بیان می‌کردیم همش اسید تک پروتونی بود، مثل HCl، مثل CH3COH، یعنی اسیدهایی بودن که یه دونه هیدروژن آزاد می‌کردن و چون یه دونه هیدروژن آزاد می‌کردن اون ثابت تعادلی که براش مینوشتید کلا غلظت H مثبت بود، یعنی عددی به توان یا
حالا به توانش نمیرسونیم، درسته؟ حالا توی انشالله فصل بعد کامل در این مورد صحبت میکنیم. اما میخوام اینجا بیان کنم که یه اسیدهای چند پروتونی هم وجود دارن. اسیدهای چند پروتونی اسیدهایی هستن که در هر مولکول بیشتر از یک هیدروژن اسیدی دارن، مثلا H2SO4 دو تا هیدروژن اسیدی داره، مثلا H2CO4 یا همون اگزالیک اسید دو تا هیدروژن اسیدی داره. دوباره مثلا HCPO4 یا فسفوریک اسید سه تا هیدروژن داره. همه هیدروژن ها هم که میگیم حالا اینا هم اسیدی هستن. خب این اسیدها تو چند مرحله تفکیک میشن، بنابراین چند ثابت تعادل دارن. دیدی که ما مثلا اسیدایی که براتون بیان میکنیم همه چون تک پروتونی هستن یه دونه ثابت تعادل دارن و ما راحت با استفاده از اون ثابت تعادل هر مثلا مجهولی که از ما بخوان رو به دست میارن. اما اینجا نگاه کنید چندین ثابت تعادل دارن این اسیدها. به عنوان مثلا من HCPO4 رو محاسبه میکنم. HCPO4 در مرحله اول ببین همه مراحل رفت و برگشتی، یعنی به اسید که تبدیل میشن دوباره میتونن برگشت کنن به ماده اولیه. خب HCPO4 یه دونه هیدروژن از دست میده، میشه H مثبت. چی میمونه؟ H2PO4 منفی. نگاه کنید به ازای هر H مثبتی که از دست میدن یه بار منفی میگیرن. پس این نگاه کن شد HH3H2 میشه دیگه، یه دونه H مثبتش رو از دست داد، میشه H2PO4 منفی. چرا یه دونه منفی گرفت؟ چون یه دونه H مثبت ازش جدا شد. خب من برای همین میتونم ثابت تعادل اسید بنویسم، نشم کای A1 میشه چی؟ حالا چون شلوغ میشه من دیگه ننوشتم، شما میتونید براشون ثابت تعادل رو کامل کنید. برابر است با غلظت H مثبت در غلظت H2PO4 منفی، اینا توی صورتن و توی مخرج هم میشه غلظت HCPO4. خب مرحله بعدی دیگه کاری به این دوتا نداریم، میریم سراغ اون آنیونه. H2PO4 منفی هنوز دو تا هیدروژن داره و به ترتیب میتونه این هیدروژن ها رو تبدیل کنه به H مثبت و بیاره بیرون محلول. خب اینجا دوباره یه دونه H مثبت از دست میده و چی میمونه براش؟ HPO4 دو بار منفی. درسته؟ یه بار منفی خودش داشت، یه دونه هم اینجا چون H مثبت از دست داده گیرش میاد، پس میشه HPO4 دو بار منفی. اینجا هم براش ثابت تعادل بیان میشه کای A2 و حالا باز شما میتونید جلوش بنویسید، میشه غلظت H مثبت در HPO4 دو بار منفی، میشه توی صورت، توی مخرجتون هم میشه غلظت H2PO4 منفی. خب برای مرحله سوم که میخوایم ثابت تعادل بنویسیم دوباره از این آنیون محصول استفاده میکنیم. HPO4 دو بار منفی هنوز یه هیدروژن داره که بتونه به صورت H مثبت از دستش بده. خب این HPO4 دو بار منفی H مثبت از دست میده، بنابراین میشه PO4 سه بار منفی، چون دو بار منفی خودش داشت یکی هم اینجا گیرش میاد، میشه PO4 سه بار منفی. خب اینجا دیگه تمام هیدروژن هاشو از دست داد، پس مرحلهش سه مرحله بیشتر نیست. اینجا به عنوان مثال که دو تا هیدروژن داره پس دو مرحله داره، اینجا هم دو مرحله، اما این چون سه تا هیدروژن داشت و به ترتیب یکی یکی از دست میدن سه تا ثابت تعادل میتونیم براش بنویسیم. خب کای A3 هم میشه غلظت H مثبت در غلظت PO4 سه بار منفی به روی غلظت HPO4 دو بار منفی. خب حالا چند تا نکته هست که اینجا ما میتونیم مطرح کنیم و این نکات رو من توی صفحه بعد نوشتم، شما هم انشالله یادداشت کنید. خب نکته اول، در تفکیک چند مرحله این اسیدها بیشترین غلظت یون متعلق به H مثبت می باشد، زیرا در هر سه مرحله ایجاد می شود. خب نگاه کنید اگه حالا ثابت تفکیک یا حالا یه اسید چند پروتونی به شما دادن، گفتن که بیشترین یونی که ایجاد میشه کدومه؟ نگاه کنید H مثبته، چون توی سه مرحله H مثبت آزاد میشه، پس بیشترین یون میشه غلظت H مثبت. خب بعد نکته بعد اینه که در میان ثابت تعادل ها کای A1 بیشتر از نظر مقدار، کای A2 بیشتر از کای A3 می باشد، زیرا در مرحله اول H مثبت از یک مولکول خنثی جدا می شود، پس تفکیک راحت تر انجام می شود. اما در دو مورد بعدی H مثبت از یک آنیون باید جدا شود، پس تفکیک در مرحله دوم و سوم سخت‌تر صورت میگیرد. اینجا رو نگاه کنید، مرحله اول یه ماده خنثی است، H مثبت ازش آزاد میشه و خیلی هم سخت نیست، خیلی آسونه.
اما تو این قسمت نگاه کنید، اینا آنیونن. آنیون یعنی چی؟ یعنی خودش دوست داره کاتیون رو که در کنارش باشه، اما شما باز دارید اچ مثبت رو ازش میگیرید و چون اچ مثبت دوباره آزاد میشه، این واکنش خیلی سخت‌تر از واکنش قبلی انجام میشه. حالا سومی رو نگاه کنید. سومی خودش 2 تا بار منفی داره، شما دارید یه اچ مثبت ازش جدا میکنید و این حتی سخت‌تر از مرحله دوم انجام میشه. پس توی اسیدهای چند پروتونی همیشه مرحله اول سریع‌ترین مرحله است و مرحله آخر کندترین مرحله هست. درسته؟ بنابراین ما همیشه کای A1 رو میگیم بیشترین مقدار هست نسبت به کای A های بعدی، حالا هر چند تا داشته باشه. خب مورد بعدی اینه که ترتیب غلظت آنیون ها به صورت مقابل می باشد. حالا آنیون ها غلظت هاشون چطوریه؟ بیشترین یون که همون اچ مثبته که کاتیونه، کاری بهش نداریم. حالا اگه به شما گفتن در مورد غلظت آنیون ها صحبت کنید، توی این تفکیک که انجام شده کدوم آنیون از همه بیشتر و کدوم کمتره، شما هر چی که مقدار بار منفیش کمتر باشه شما بگی اون مقدار از همه بیشتره. H2PO4 منفی بیشتر از HPO4 2 بار منفی و اینم بیشتر از PO4 3 بار منفی. اینجا رو دقت کنید. چرا من میگم این بیشتر از اینه و اینم بیشتر از اینه؟ چون کاها به ترتیب دارن کم میشن. کای این از همه بیشتره، پس غلظت این از اون دوتا بیشتره. بعد کای 2 میشه و بعد کای 3. پس اون آنیونی که بالاتر قرار داده، یعنی مربوط به واکنش اوله، بیشترین غلظت داره و اونی که مربوط به واکنش آخره آنیونش کمترین غلظت رو داره. خب تا همینجا کافیه برای امروز. انشالله این مبحث هم که تموم شد، میپردازیم حالا انشالله به جلسه آینده به اثر یون مشترک و بافر و اینا که انشالله جلسه آینده براتون توضیح میدم. موفق و مؤید باشید انشالله تا جلسه آینده. خدا نگهدار.